کارگران گروه ملی فولاد اهواز صبح یکشنبه اعتصاب خود را با برگزاری تجمع در مقابل استانداری رژیم در اهواز ادامه دادند و بر ادامه پایداری تا رسیدن به خواستهایشان تاکید کردند. کارگران خشمگین گروه ملی فولاد اهواز روز شنبه در اعتراض به زیر گرفتن یکی از کارگران توسط خودروی شخصی ناشناس و پرداخت نشدن ماه‌ها حقوق عقب افتاده خود به درب استانداری هجوم بردند که با ممانعت نیروهای امنیتی مواجه شدند. هجوم کارگران گروه ملی به درب استانداری به علت پرداخت نشدن مطالبات روز شنبه 26 اسفند جمعی از کشاورزان اصفهان برای حل مشکل حقابه دست به اعتراض و راهپیمایی زدند. آنها شعار می‌دادند کشاورز می‌میرد صدقه نمی‌پذیرد. در همین حال خودروی حمله بار و مهمات نیروی سرکوبگر یگان ویژه در مسیر رفتن به ورزنه دچار آتش سوزی شد و مهمات داخل آن منفجر شد. کشاورزان گندمکار فاریاب در کرمان برای دومین روز متوالی در اعتراض به توزیع بذر نامرغوب توسط ارگانهای نظام آخوندی که باعث خسارتهای جبران ناپذیری به این روستاییان محروم شده است، مقابل اداره کشاورزی و فرمانداری رژیم دست به تجمع زدند. کارگران شهرداری لوشان در اعتراض به پرداخت نشدن حق سنوات کارگران بازنشسته در ایام عید در مقابل شهرداری تجمع کردند. کارگران راه‌آهن اسلامشهر در اعتراض به پرداخت نشدن حقوق چندین ماهه خود دست به اعتصاب زدند. جمعی از خلبانان هما روز شنبه در اعتراض به سطح پایین حقوق و شرایط کاری و نحوه برخورد ناشایست مدیران ایران ایر در محوطه این شرکت تجمع کردند. خلبانان معترض به دنبال اخراج نمایندگانشان توسط معاون اداری مالی شرکت از دفتر کارش خواستار استعفای این کارگزار رژیم آخوندی شدند. خلبانان هواپیمای ATR تهران جهرم به همراه یکی از خلبانانی که مشغول فراگیری پرواز با ATR بود در حمایت از همکاران خود پرواز را نیمه کار رها کرده و مجدداً به فرودگاه مهرآباد تهران بازگشتند. جمعی از زندانیان سیاسی عقیدتی در بندهای مختلف زندانهای اوین، گوهردشت و تهران بزرگ اعلام کرده اند که در اعتراض به فساد و سرکوب و دستگیری‌های گسترده و همچنین در همدردی با غارت شدگان و مردم داغدار و مصیبت دیده مناطق زلزله زده و خانواده هایی که عزیزانشان را در جریان قیام دیماه مردم ایران از دست دادند، از روز یکشنبه به مدت 3 روز تا لحظه تحویل سال نو اعتصاب قضا خواهند کرد. یکشنبه بعد از ظهر در جریان مسابقه فوتبال در بوکان
بین دو تیم سردار و شهرداری بندرعباس یک عکاس به نحوه قضاوت داور اعتراض کرد که به شدت مورد ضرب و شتم ماموران سرکوبگر قرار گرفت. این اقدام وحشیانه خشم جوانان را برانگیخت و وارد زمین چمن مسابقه شده و با ماموران سرکوبگر درگیر شدند. ماموران به سوی مردم گاز اشک‌آور پرتاب کردند که منجر به مصدوم شدن ده‌ها نفر گردید. پس از آن درگیری شدیدتر شد و مردم یک دستگاه موتورسیکلت مزدوران نیروی انتظامی را به آتش کشیدند و دو دستگاه خودروی آنها را نیز از دور خارج کردند. نیروی انتظامی زدن و گاز اشک‌آور به هواداران تیم سردار بوکان. Let's go! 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 Let's